سرود. مؤلف نظام قاسم. برافروزد دل ما را صدای احمدی ظاهر، بسوزد هر دل جاوید برای احمدی ظاهر. برفت او از میان اما صدایش در میان مانده، از او در عالم فانی صدای جاودان مانده. و آوای خوشش می گفت همه راز دل ما را، به هر جان قرین می کرد غم و شادی دنیا را. تسلا یک همین باشد برای همدلان او، که او را زنده می دارد صدای جاودان او. برود زندگی جور است سرود احمدی ظاهر، ز صد راز است گویاتر سکوت احمدی ظاهر. برق، یاد احمد. مؤلف نفس بک رحمانی. دیشب از آسمان شیشه‌نما همچو تیر ستاره افتاد، گویی با ناله های سینه گوداز طفل از گهواره افتاد. ابرهای سیه بر روی کشید آسمان تا کنار بی آخر، شد فروزنده برق کوتاهی همچنان عمر احمدی ظاهر. دفتری شعر پیش چشمی ترم بستری سرد را به یاد آرد، از قلم جای مصرع‌های قطار اشک غم جویه جویه می شارد. طرفه رسمی است عالمی ما را که کسی جاودان نمی ماند، لیک دانم سرود فارم را همچو ظاهر کسی نمی خواند. جایش اکنون میان ما خالی است، برده او سازها به پرده خاک، از پس قله ها به دیده تر الوداع گویمش به سینه چاک. رامشگر. مؤلف شهریه اهتم‌زاد. رامشگری که جان دهد بر نظم بی خاموشم، پر آرمان احمدی ظاهری خوشنواست. برخیز حافظان اگر تقلید او کنند، از این میان صدای او بر جان و دل دواست. در عهد نوجوانی و پروازهای دور، تیری کدام جاهلی بر سینه اش رسید. از آن نفس دلم از این دنیای کوز پوشت، در سینه سرد گشته و از زندگی رمید. با آن صدای گرم خودی احمدی عزیز، شبهای بی ستاره را روشن نموده ای. بر پیشواز بامداد بگشاده چشم من، غمهای جاودانه را از دل ربوده ای. بعد از غروب عمر تو ای خوش صدا دیگر، چشمان خندریز من بر گریه مائلند. بر فتحه صدای تو من گوش می دهم، دیگر سرودها مرا کی مرهمی دلند. روزی روم به نم نمی باران و سر نهم، بر خاک سرد تا رهم از رنج خویشتن. خواهم ولی صدای تو کاشا چو آیتی، افشان شود چو بادها روی مزار من. یاد احمد ظاهر. مؤلف عالم خان اسمتی. به هر مجلس، به هر زندان، به هر شادی، به هر ماتم، به هر حالت که بودم با تو بودم میهن میهن. از سروده های آوازخوان. سرودت را به هر منزل شنودم ظاهر ظاهر، به هر جایی که بودم با تو بودم ظاهر ظاهر. نباید ریختن دارد به جان آمیختن دارد، کز آوازت بلرزد تار و پودم ظاهر ظاهر. تو را بشنیده بریزد اشکم از دیده، غمت را از دل خود کی زدودم ظاهر ظاهر. دیگر من دل کجا دارم که یک دم بشنوم آوا، که آوای تو یا رب دل ربودم ظاهر ظاهر. تو یکتایی، تو تنهایی، تو تا دنیاست با مایی، خدایا بشنوی باری درودم ظاهر ظاهر. تو را کشتند همچون مشعله دلهای ما، ای وای برون آمد چو شیر از سینه دودم ظاهر ظاهر. ترانه ها. چه سوزی بوده اندر ساز احمد، که دل را می کند همراز احمد. فرو بست و شکست آوازم ای دل، به گوشم چون رسید آواز احمد. اجل سنگ به جام عمر او شد، ولی بالا مقام عمر او شد.
اگر عمری سرود بود حافظ، سرود او دوام عمر او شد. خیالم از نواهایش پریش است، دلم از نغمه‌هایش ریش ریش است. گهی بالیده می‌خواند که نوش است، گهی نالیده می‌خواند که نیش است. بپیچد صوت او در محفل ما، بشورد لحظه آب و گل ما. اگر آواز او خاموش گردد، صدا بدهد سرودش در دل ما. کو ظاهر، مؤلف رفاعت سیدزاده. مشک سوده می ریزد شب به دامن کابل، سبزه و سمن ریزد کوی و برزن کابل. ضیا قاری زاده. آخرین چین غوغای در پیرامن کابل، بشنوم به گوش دل آه و شیون کابل. پژمرده چمنهایش، صد برگ و سمنهایش، خیره گشته خورشیدی پرتوگه کابل. اهل هنرش نالان بی میهن و سرگردان، حیف عندلیبان سوخته خیرمن کابل. هر لحظه کشم فریاد، صد داد خدایا داد، کو ظاهر زیبایی غلغل کفن کابل. هر خانه یک ماتم، هر جای غبار غم، اشک غصه می ریزد هر مرد و زن کابل. حفظ میهنت برخیز، بر دشمن خود آویز، تیره تا به کی باشد روزی روشن کابل. تار گسسته، مؤلف سلیم ختلانی. ای تار بینوا، ای تار بی صدا، ترکی تو کرد نغمه دلسوز زندگی، افسوز زندگی. سوحان عمری خورده و افسرده گشته ای، اما به جان تو غمی غم پروری نزد. گرچه دری نوای تو را با امید نیک، دیدم که شوق پنجه خونیاگری نزد. دانم چنان که در دلی درد آشنای تو، یاد بهاری رفته یاران جانی بود. هر لحظه در ضمیر تو سوزی جوانی بود، سازی تو پاس خاطره جاودانی بود. دانم چنان که هر نفسی زندگانیت، سرشار نغمه های خوشی زندگانی بود. حالا خموش تو، حالا خموش مانده به جانت خروش تو، اما به شوق زمزمه ای روزگار پیش، ساز تو زخمه می زند بر یادهای من. خاموشی های قلبی مرا با صدای خیش، از سرنوشت پرغم یاران راه من سرشار می کند غمهای کهنه را. در عالم صدای من بیدار می کند آواز ساز مرده‌ات نخل حیات را. از غره های زندگی پربار می کند، پربار می کند.